ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود. ارزش انسان ز علم و معرفت پیدا شود. بی هنر گر دعوایی بیجا کند رسوا شود. هر که بر مردان حق پیوست عنوانی گرفت. قطره چون واصل به دریا شود دریا شود. مستفیدان و صدر قومی تمامی مردم هزارکم خوش آمدید میگم. صاحب زاد خوش آمدید. زحمت کشید تشریف آوردید. سرپرستی از مکاتبه توسط استاد طاهر روشنی تشریف میشن. صرفاً همه که تشریف آوردید میگید جهت حمایت از ما و به خاطر فهمیدن ایجاد از این مرکز بزرگ تکنولوژی نوین میخواستم بگم که ایجاد از هدف از ایجاد تشکیل تأسیس مرکزی است که بتونیم برای جوانان هزارکم برای جوانان هزاره خدمت کنیم و این تکنولوژی نوینی که داره برای تمامی جوانان برای تمامی کسانی که شامل تکنولوژی هستند برایشان معرفی کنیم و آموزش بدیم و یک زمینه کار برای تمامی جوانانی که بیکار هستند یک زمینه کار از طریق تکنولوژی برایشان ایجاد کنیم تا تمامی جوانانی که بیکار هستند و زمینه کار فیزیکی برشان مساعد نیستند و برشان یک زمینه کار مساعد کنیم یک خدمتی کرده بتوانیم به جامعه و جوانان میخواد یک خدمت کرده بتوانیم. امیدوار هستم که تمامی جوانان هزاره بتونن که یک روز یک جایگاهی برسن و بتونن شامل از این تکنولوژی شن داخل تکنولوژی شن و از تکنولوژی ها استفاده خوب کنن انشاءالله. بازم خوش آمدید بسیار زیاد خوش آمدید. مرکز آموزشی نیتیفای صمیمانه دعوت به عمل می‌آورند که در جایگاه تشریف آوردند و سخنانشان را ایراد فرمایند. السلام علیکم. استماع اول مهمان گرامی جناب قوزاد و دیگر پیش‌رویدان و استادان گرامی را به امروز برنامه افتتاحیه نیتیفای کامپیوتر لب خوش آمدید میگم. بسیار زیاد خوش آمدید. هدف از نیتیفای کامپیوتر لب این است که یک سیستمی جدید را در جامعه انترودیوس کرد. یعنی کارهای فیزیکی امکان داره که روز به روز کم شده و ما یک زمینه را مساعد کنیم از این تر جای و هدف از ما از این ایجاد از این جای این است که ما یک روز ببینیم که امی جوانایی که بیکار هستند فیزیکال کار میخواه یعنی با موجودیت خودش توانایی از خود کار میخواه کنه کار نیه ممکنه برایش رای آنلاین و رای تکنولوژی را اختیار کنه رای درآمد بیشتر. خب زیاد بخش ما اگریزم بخشی سرویسیس و چی خدمات رو در اینجا ارائه می انشاءالله خلاصه برایش بگم. در این کامپیوتر لب انشاءالله ما یک سیستمی جدید یعنی کسایی که یک بخشی از کامپیوتر و هر برنامه کامپیوتر شده میتونه که شروع کنه یاد بگیره و ما تازه دوره همراهی میکنیم اینجا که اونا خود چی سر پای خود ارسال شده و از طریق آنلاین و کامپیوتر درآمدی آنلاینی پیدا کنه یعنی رای درآمد دیجیتالی را پیدا کنه. دیگه خودشون شاهد هستن که روز به روز تکنولوژی پیشرفته رهیه و ما از هر نگاه از کامپیوتر گرفته تا خیلی چیزایی دیگه شاید ما زیاد پس باشیم از چیزا لیکن داخل کامپیوتر کی پایی خیلی چیزایی مثل یک دنیای وسیع است داخل اینترنت که ما انشاءالله در این کامپیوتر لب را کور کردیم و
خاص همون نفرایی که بیکار است و جوانا همین نسل جوان که بیکار است و دنبال کار است ما اونا تشویق منی که در بخش کامپیوتر باید و هنر دیجیتالی یاد بگیره و از خود کو راحت میتونید در بخش در طریق خیلی آسان و ساده درآمد آنلاینی یعنی دیجیتالی داشته باشه. دیگه بازم بسیار زیاد خوش آمدید، صفا آوردید تا میشه زیاد باشید. بسیار زیاد تشکر. زنده باشید.